سلام، سروشم. بازی خانه اشباح رو میخوام بهتون معرفی کنم با تولید بازی کاستوم پارتی. یه بازی پارتی گیم 2 تا 6 نفره، آسون و جالب، باحالم هست. و داستان بازی هم اینه که وکیلتون باهاتون تماس میگیره، میگه یکی از اقوام دورتون، فامیل دور، متاسفانه فوت کرده و خونه مجلل و گرونبهاش قراره به ارث برسه و شما هم میتونید یکی از وراث باشین. منتها از اونجایی که مرحوم خیلی به بازی‌های فکری و بازی‌های معمایی علاقه‌مند بودن، این بازی رو طراحی میکنن، میگن هر کسی این بازی رو ببره اون خونه گرانبها رو به عنوان ارث میتونه برداره. پس باید برید بازی کنید و برای گرفتن خونه تلاش کنید. بریم که چیدمان و اجزای بازی رو ببینیم. خب اجزای بازی رو ببینیم. یه صفحه با تم ترسناک. خیلی‌ها میان میگن ما بازی ترسناک میخوایم. در واقع به اون صورت بازی‌های خیلی ترسناکی وجود ندارن. اجزای بازی و داستانش ممکنه یک مقدار باعث بشه که بگین این بازی مثلا ترسناکه. صفحه بازی که همون خونه‌ای هست که قراره به ارث برسه. 18 تا مهره از شماره 1 تا 18 که به صورت رندوم توی این اتاقا قرار میگیرن. توی هر اتاق 4 تا مهره رو قرار میدیم. اینها افرادی هستن که توی خونه هستن و کارت های بازی هم از شماره 1 داریم تا 18 که همین 18 تا شماره هستن. برخورده میشه، به هر بازیکن یک کارت داده میشه. این بازی از 2 تا 6 نفره هست و ماکسیموم 6 نفر بر سر ارث و میراث توی این خونه دارن با همدیگه بازی میکنن. هر بازیکنی به صورت مخفیانه فقط خودش شماره خودش رو میبینه و بقیه از شماره بازیکن‌های دیگه خبر ندارن. یه تاس که 4 وجهش به رنگ 4 تا اتاق اصلی بازیه، زرد و آبی و قرمز و سبز، و 2 تا وجه مشکی هم داره. هر بازیکنی بعد از اینکه شماره خودش رو دید توی نوبتش تاس میندازه. هدف از بازی حذف همه بازیکن‌ها از خونه و به ارث بردن این خونه هست. وقتی که بازیکن‌ها توی نوبتشون تاس میندازن، اگر رنگ اومد، یکی از این 4 تا رنگ اومد، مثال رنگ زرد اومده، یا باید از اتاق زرد یه شماره رو بفرسته توی یکی از این اتاقایی که بهش راه داره، راه مستقیم داره، یعنی در داره، یا باید از این 3 تا اتاق یه شماره رو وارد اتاق زرد بکنه، بازیکنی که تاس انداخته و زرد اومده. پس رنگی که میاد یا از اون رنگ خارج میکنین یا به اون رنگ وارد میکنین. مثلا الان زرد اومده، من ترجیح میدم مثلا شماره 7 رو بفرستم از زرد بیرون. بعد نفر بعدی تاس میندازه، به همین شکل ادامه پیدا میکنه. زمانی که مشکی میاد، داستان بازی اینه که اشباحی که توی خونه هستن از رنگ مشکی اصلا خوششون نمیاد و وقتی رنگ مشکی میاد یک نفر رو میکشن، از بازی حذف میکنن. بازیکنی که تاس انداخته و مشکی اومده باید یک شماره رو از اتاقی که خودش توش ایستاده حذف کنه و این کار ممکنه به ضررش تموم بشه. چرا؟ به خاطر اینکه شماره‌اش رو کم کم بقیه شناسایی میکنن و یه جوری شماره‌اش لو میره. مثلا اگر این بازیکن شمارش 11 هست، باید از اتاق قرمز که خودش درش قرار گرفته یکی از این 3 تا شماره رو حذف کنه. تصمیم میگیره مثلا شماره 14 رو بذاره بیرون. اول که اگر شماره 14 یکی از بازیکن‌های حاضر در بازی باشه، باید اعتراف کنن و از بازی حذف میشن. اما اگر نبود که انگار یکی از شماره‌های دیگر رو حذف کرده. و الان همه بازیکن‌ها متوجه شدن که این بازیکن یکی از این 3 تا شماره است، مهرش، و الان توی اتاق قرمز قرار گرفته. بنابراین میتونن به اتاق قرمز بیان و با آوردن تاس سیاه این شماره ها رو سعی کنن حذف کنن. برای اینکه بازیکن ها خیلی لو نرن و شمارهشون پیدا نشه، 2 تا سهمیه کشتن یا حذف کردن هر بازیکنی داره که میتونه از دسته کارت ها کارت برداره و اون شماره رو حذف کنه. مثلا فرض کنین اون بازیکن تاس انداخته و مشکی اومده، از سهمیه خودش استفاده میکنه و یکی از این کارت ها رو دیسکارد میکنه. شماره 17 رو باید حذف کنه، این رو اینجا میذاره، شماره 17 رو از اینجا برمیداره و روی این اتاق قرار میده. نفر بعدی هم به همین شکل ادامه پیدا میکنه. هر بازیکن از اینجا 2 تا سهمیه بیشتر نداره. و اتفاق جالبی که ممکنه توی بازی بیفته، شما باید سعی کنین تنها نمونین. اگر یک بازیکنی
به تنهایی توی یک اتاق باشه، فرض کنین الان شماره 11 توی اتاق قرمز تنها مونده و هر دو تا سهمیه حذف کردنش رو هم از اینجا استفاده کرده، یعنی هیچ سهمیه دیگه‌ای نداره. شماره 16 و 6 رو قبلا حذف کرده. الان اگر تاس بندازه مشکی میاد، باید از اتاق قرمز یک نفر رو حذف کنه. به جز خودش کسی اونجا نیست، بنابراین مجبور خودکشی کنه و خودش رو از بازی حذف میکنه. بنابراین تنها موندن توی یک اتاق هم اصلا جالب نیست و باید سعی کنید خودتون رو به جاهای شلوغ برسونید. زمانی که تمام بازیکن‌ها از بازی حذف شدن و فقط یک نفر باقی موند، اون نفر میشه برنده بازی و اون آدم خوشبختی است که میتونه این خونه گرانبها رو با خودش به ارث ببره. دو روش بازی هم وجود داره برای جذاب‌تر کردن بازی. زمانی که شما از سهمیه کارت هاتون، از دسته کارت ها میخواین کارتی رو بسوزونین و شماره ای رو حذف کنین، در واقع شماره رو رندوم میکشین. اگر اون شماره قبلا حذف شده باشه، مثلا شماره ای باشه که یه بازیکن قبلا خودش حذف کرده، فرض کنین شماره 14 که این بازیکن حذف کرده، بعداً با رو کردن این کارت ها شماره 14 بیاد. عملاً توی بازی حالت عادی کارت جدیدی یا شماره جدیدی حذف نمیشه. بازیکن میگه که شماره 14 اومده، از اینجا میکشه میبینه 14 اومده، 14 شون قبلا حذف شده، فرد جدیدی از اتاق از خونه حذف نمیشه. توی روش پیشنهادی میگه که اگر این حالت اتفاق افتاد، بازیکن انقدر از اینجا کارت میسوزونه تا یکی از بازیکن‌های زنده رو از بازی حذف کنه، یعنی یکی از بازیکن‌ها رو از بازی حذف کنه. و روش جذابتری که وجود داره برای جالبتر کردن بازی اینه که هر بازیکنی که حذف میشه، در واقع کشته میشه، شبحش توی بازی میمونه. شمارش از بازی حذف میشه ولی شبحش توی بازی هست. وقتی که نوبتش شد تاس میندازه. اگر شبح تاس بندازه، رنگ بیاد، هیچ کاری انجام نمیده. اما اگر شبح تاس بیاد و سیاه بیاره، یک بار دیگه تاس میندازه. هر رنگی اومد، از اون رنگ، از اون اتاقی که اون رنگی هست، یه بازیکن رو حذف میکنه. اگر شبح تاس بندازه سیاه بیاد و دوباره تاس بندازه سیاه بیاد، از اتاق خاکستری وسط یه بازیکن رو حذف میکنه. این هم روشی که بازی رو میتونه جذابتر کنه. همه بازیکن‌ها تا آخرین لحظه تو بازی هستن و نقش آفرینی میکنن. مرسی که ویدیو رو تا انتها نگاه کردید. اگر سوال یا نظری در مورد بازی دارید، حتما ازمون بپرسید، برامون کامنت بذارید، خوشحال میشیم. امیدوارم تندرست باشید. خدا نگهدار.